درود دوستان عزیزم، امیدوارم از هر کجا در حال تماشای این ویدیو هستید حال دلتون عالی باشه و غم از دلهای قشنگتون دور باشه. دوستان توی میدون تجریش هستیم، میریم به سمت متروی تجریش و حال و هوای رسیدن بهار رو در کنار مردم عزیزمون حس میکنیم. امیدوارم با دیدن این ویدیو شمایی که خارج از وطن هستین و هموطنان عزیزم در داخل ایران شاد بشن. مرسی.
جانم. اینجا میاد شاید